به نام یاد خدا. سلام دوستان، وقتی همگی بخیر. امیدوار هستم که جور صحت سلامت باشین. لباس عافیت بر تن داشته باشیم. درسی دی از کتاب استارتر امریکن انگلیش فایل است و عنوان درسم است It changed my life. It changed my life. زندگی ما تغییر داد یا او زندگی ما تغییر داد. درسی 10 AS یا دی ای. خب بیایم ببینیم در این درس ما چی داریم، در مورد چی چیزای صحبت میکنیم. سوالی که اینجا ذکر کرده Where did you live? Where did you live? کجا زندگی کردی؟ I lived with a family in Hanoi. من با یک فامیل در هانوی زندگی کردم. در بخش گرامر از سیمپل پست هم میخوانیم. حال گذشته ساده. Regular verb، افعال با قاعده. ما یک فعل با قاعده داریم، ما یک فعل بی قاعده. همون گونه که اسمهای با قاعده و بی قاعده داشتیم. امروز در این درس در مورد زمان گذشته صحبت میکنیم. کارهایی را که ما در گذشته تمام کردیم، انجام دادیم، نه در حال و نه در آینده، تنها در گذشته. به طور مثال قبلا یک جا زندگی میکردیم، فعلا در جای دیگه زندگی میکنیم و زندگی که کردیم در گذشته مربوط به سیمپل پست میشه. بخش وکابولاری هم common verb 3 افعال عام بخش سومش میخونیم و pronunciation regular simple past ending است. یعنی زمانی که ما فعلایی که با قاعده داریم وقتی که در آخرشان کلمه ایدی یا دی ذکر میکنیم چگونه همی تلفظ میشه و چگونه خوانده میشه. همون گونه که ما اسمهای ایس و ای ایس که حرفای ایس و ای ایس تلفظ میکردیم، در یک جا صدای سی نمیداد و در یک جا هم صدای زید میداد و در یک جا هم صدای ایزه میداد. خب در بخش اول از گرامر است. پیش از اینکه بریم مستقیم به قسمت درس، اول بهتر خواهد شد که در مورد درس صحبتی داشته باشیم. خب بیایم ببینیم که در بخش گرامر چی داریم. The simple past، گذشته ساده. خب چرا گذشته ساده میگم؟ ببینین اگر یادتان باشه ما یک تایملاین در زمان حال رسم کرده بودیم در بخش گرامرش. اگر اینجا زمان پرزنت باشه چی باشه؟ ببخشین، اینجا اگر پرزنت باشه یعنی زمان حال باشه present. این فیوچر است یعنی چی؟ آینده است و اینی گذشته است. ما امروز در مورد گذشته صحبت میکنیم. تمام کارهایی را که در گذشته ما چی کردیم؟ انجام دادیم، تمام کردیم. تمام کارهایی که اینجا انجام دادیم. خب گفته use the simple past to describe an action finished in the past. گفته از گذشته ساده برای تشریح یا توصیف یک عملی که انجام شده باشه در گذشته استفاده بکنیم. به طور مثال من چی میگم؟ من میگم I lived in Afghanistan. I lived in Afghanistan. خب ما در افغانستان زندگی کردم. پس همین عمل ما انجام دادم، تمام شد، رفت. یا من میگم که I loved him so much. او را بسیار دوست داشتم. یا I loved it so much. او را بسیار زیاد دوست داشتم. پس ما گفتم در مورد عملی که در گذشته تمام شده باشه از زمان حال گذشته استفاده میکنیم، از گذشته ساده استفاده میکنیم، حال که در زمان حال است. و گفته past regular verbs forms are created by adding e plus d or ed at the end of the verb.
به طور مثال ما فعل داریم، فعلی که بیشتر اینجا ذکر کردم، یا به طور مثال میگیم play بازی کردن، یا به طور مثال work کار کردن، یا به طور مثال میتونیم بگیم که like خوش داشتن. اگر یا را ما خواسته باشم به گذشته تبدیل بکنم یادتان نروه اینا فعلای اول است، یک فعل اول است، فعل اول است. اگر اینا را ما به گذشته تبدیل بکنم گفته ای پلاس دی یا ای دی در آخرشان استفاده میکنم. حالا ببینیم که ای در کجا، ای پلاس دی در کجا استفاده میشه و ای دی در کجا استفاده میشه. اینجا میبینید زمانی که ما پلی داریم، پلی را ما تبدیل میکنیم به چی؟ فقط با اضافه کردن یک ای دی تبدیلش کردم به گذشته. work چی میشه؟ worked به گذشته. liked ای داره، من دیگه ای دیگه ذکر نمیکنم، فقط یک دی ذکر میکنم. در خاطر اینجا گفته ای پلاس دی، ای داشتیم و یک دی دیگه استفاده کرد. خب بیاییم واضح تری را کار بکنیم. ساختار تفاوتش با زمان حال و گذشته بنویسیم بهتر متوجه شویم. ببینید ما داریم simple ساده، simple present tense یعنی چی؟ زمان حال ساده. ما چی داریم؟ simple past tense یعنی زمان گذشته ساده. simple past tense زمان گذشته ساده. بیاریم ساختارهایش یک بار کار بکنیم، جملاتش هم کار بکنیم تا بهتر متوجه شوین. ما در ساختار جملات مثبت زمان حال ساده داشتیم، گفتیم subject plus verb 1 plus complement or object. اما در گذشته چی داریم؟ میگیم subject plus verb 2. اینجا من تو دادم to یعنی از فعل دوم استفاده میکنیم. حالا چگونه از فعل دوم استفاده میکنیم؟ کار میکنیم. منفی ازی ما گفتیم subject plus do does plus verb 1 plus complement or object. منفی از گذشته چگونه استفاده میشه؟ ما میگیم subject plus did. بباشین یک نات هم استفاده کنیم بهتر متوجه شوین. نات از دو دست که اگر با گذشتهش استفاده بکنیم میشه did. پس ما subject plus did plus not plus verb 1 از فعل دو تبدیل شد به فعل یک. حالا چرا؟ با هم کار کنیم. complement سوالی اگر داشته باشیم do does میاریم در اول، میگیم do does plus subject plus verb 1 plus complement or object سوالی که اینجاست. اما این اگر خواسته باشیم با سوال تبدیل بکنیم did میاریم در اول، did plus subject plus verb 1 plus complement or object در جمله که شما دوست داشته باشین. دبلیوش هم که ساده است، اول زمان حالا که کار کردین و طرفش هم که میفهمیم. به طور مثال من فعل کار کردن استفاده میکنم، میگم I work at office. ما در یک دفتر کار میکنم. ببینید subject داریم، درست، verb داریم فعل اول، complement که at office. میتونیم بگیم که today یا در زمانه که قیدایی که میتونیم در زمان حال استفاده میشه، یا always یا every day یا every year، یا میگیم I work at office every day. هر روز ما در دفتر کار میکنم. حالا ببینیم با گذشته چگونه استفاده میشه. پس میگم I work با چی تبدیل میشه؟ به worked. I worked at office yesterday. خب yesterday. اما اینجا ببینین یا میگیم last year، ساده تر بگیم last year. خب
اینجا ببینید یستردی میشه، last year هم میشه، چیزی که با گذشته. اما اینجا ببینین I worked at office last year. ما در دفتر سال گذشته کار کردم. ببینین فعل دوم شد، یعنی worked تبدیل شد به work تبدیل شده به worked، یعنی ایدی در آخرش استفاده شد تا به گذشته تبدیل شد. خب حالا اگر منفیش بکنم زمان حال ما چیکار میکنم؟ میگم I do یا I don't I do not work at office. ما در دفتر کار نمیکنم. اگر منفی از این را تبدیل بکنیم ببینید اینجا دورد، اینجا چی استفاده میکنم؟ از did. I did یا didn't. I did not worked تبدیل میشه دوباره به حالت اولش. خب چرا به حالت اول تبدیل شد؟ چرا؟ به خاطر از اینکه ما دیدمون گذشته شد. وقتی که اینجا گذشته داشته باشیم دیگه نیاز نیست که فعل ما رو دوباره پس به گذشته تبدیل بکنیم. office last year یا last year. اگر سوالیش بکنم دورم میاردم در اول. Do I work at office؟ و اینجا اگر سوالیه بکنم میگم Did I work at office؟ به همین روش شما زمانی که ساختار را فهمیدین دیگه جملاتش هم که خیلی ساده تر میشه، فعلا هم که کافیست بفهمین. ولی اونجا ما گفتیم فعلای با قاعده. خب چرا فعلای با قاعده میگیم؟ فعلای با قاعده فعلهایی هستن که اینجا یک تذکر براتون بدم. فعلای با قاعده فعلهایی هستن که در آخرشان دی یا ایدی بگیرن. هر زمانی که فعلمون در آخرش دی یا ایدی بگیره فعل میشه با قاعده، و زمانی که دی ایدی نگیره فعل میشه به قاعده. به طور مثال همین did do و does شکل به قاعدهش میشه did. چرا؟ به خاطر از اینکه نه دی گرفته و نه ایدی. یا به طور مثال have شکل دومش یا شکل گذشتهش میشه چی؟ had. خب یک قاعده اسپلینگ هم داره. ببینید گفتم verbs ending in e at d. زمانی که ما یک فعل داریم به طور مثال میگیم زندگی کردن live، زندگی کردن. گفته اگر فعلمون با ای ختم شد یعنی ای ختم شد ما به خاطر اینکه گذشتهش بکنیم تنها کافی است که چیکار بکنیم؟ در آخر یک دی ذکر بکنیم. یعنی چی؟ lived شود. یعنی live زندگی کردن، live زندگی کرد. Verb ending in a consonant plus y, change y to I and add ed. زمانی که فعلمون با y ختم شد به طور مثال ما میگیم cry. چی؟ cry. و پیش از y ای داشته باشه. اما قاعده اسمهای جمع اگر پیش از y ای و حرف به صدا داشته باشیم ما چیکار میکنیم؟ y تبدیل به چی میکنیم؟ به I. یعنی cry میشه I و ایدی را استفاده میکنیم. قاعده دومش. قاعده سوم گفته verb ending in a vowel. اگر برعکس ازی باشه، اگر برعکس ازی باشه مثلا play باشه پیش از y a صدادار داشته باشیم یا هر حروف صدادار داشته باشیم تغییرش نمیتیم. کافیست چی کار بکنیم؟ ایدی را در آخرش استفاده بکنیم. played. Verbs ending in a consonant, one vowel plus consonant double the final consonant and add ed. منظورش این است که زمانی که ما یک فعل داریم، درست؟ فعل داریم که با چی ختم شوه؟ با کانسونانت ختم شوه، جمع واول ختم شوه و جمع کانسونانت. یعنی این سه حروف در آخرش داشته باشه، یعنی بی صدا داشته باشه باز صدادار داشته باشه باز بی صدا، ما همون بی صدای آخر یک بی صدای دیگر را به بو شکلش اضافه میکنیم و ایدی در آخرش استفاده میکنیم. چطور؟ توقف دادن در انگلیسی چی میگه؟ stop. ببینین stop. اینجا ما تی کانسونانت است، او واول است،
پی کانسونانت است. اگر بخوایم به گذشته تبدیل بکنم چی میگم؟ stopped. یک پی دیگه اضافه میکنم و به گذشتهش تبدیل میکنم. امیدوارم که فهمیده باشین و اینجا هم که کدام مشکلی نداشته باشین. بریم سراغ درسمون. خب پس فهمیدیم که زمان گذشته چی بوده. هر کاری که ما در گذشته انجام دادیم، از قبلی خرید کردیم، رفتیم، گشتیم، غذا خوردیم، چیزایی که در گذشته، البته اینا همش در مورد سیمپل پس، گذشته ساده است بحث میکنه. امروز به طور مثال دیروز با دوستم رفتم یا مکتب رفتم یا از قبیل کارا و عنوانش هم که خواندم It changed my life، زندگی ما تغییر داد. پسری که اینجا هست جای رفته، در ویتنام رفته و بودنش در اونجا به مدتی که بوده زندگیش تغییر داده. خب بیایم ببینیم که ای چی است. در قسمت ای از گفته school year abroad. abroad خارج از کشور است. year سال، school مکتب. year school میشه سال تحصیلی، یعنی سال تحصیلی خارج از کشور. as a student exchange program، یک پروگرام تبادله شاگرد است. یعنی میگیم یک سال تحصیلی خارج از کشور یک پروگرام تبادله شاگرد است. Every year، هر سال hundreds of high school students study abroad and stay with a host family. هر سال صدها دانش آموز مکاتبای های یا با گفته ما لیسه میشن. دانش آموزان مکاتب لیسه در خارج از کشور درس میخوانند و با فامیل میزبانشان میمانند. چطور؟ به طور مثال زمانی که این در فعلا در کشور عزیز ما رواج نیست، ولی در کشور خارج رواج است. از یک مکتب شاگردانشان میفرستن به یک مکتب دیگه که در یک کشور دیگه قرار داره و از اونجا همچنان شاگردان میفرستن به مکتبی که اینجا است. این شاگرد میره خانه فامیل او شخص و او هم میره خانه فامیل این شخص. McNeese Nagel was in Vietnam last year with 15 other American students. McNeese Nagel یکی از نگل در ویتنام بود سال گذشته همراه با 15 دانش آموز امریکایی دیگر. Match the sentences with pictures. ارتباط بتین جملات با تصاویر. خب کدام جملات داریم و کدام تصاویر؟ بیاین. گفتم my first day in Vietnam. اولین روزم در ویتنام است. ببینید اینجا ما 6 تصویر داریم، 6 جمله. جمله اول تکمیل کرده. گفته چون تصویر اول اگر ببینین اینجا مادرش گریان کرده. تصویر دوم هم که میبینید صحبت کرده در داخل تیاره است. تصویر سوم هم که تا شده. چهارم هم که شبیه سلام داده، گریتینگ کرده. پنجم هم که فکر کنم کلمه و مختصر و ششم هم که حتما گردش کرده. خب بیایم ببینیم. جمله اول گفته من ترجمه میکنم، مطمئن هستم که شما قایدش میکنیم. اول گفته My mother cried at the airport in New York. مادرم در میدان هوایی نیویورک گریان کرد. بالای از او گفته I learned how to say ciao, hello and come on thank you. Come on thank you. ما آموختم که چگونه بگوین چاو یعنی میشه سلام و کامان که میشه thank you. به نظرتان کدام است؟ خونمو 5 سی. We arrived in Vietnam. ما به ویتنام رسیدیم. It was very hot. I didn't like that. را خوش نداشتم. بسیار داغ بود، خوش نداشتم. We walked to a restaurant for dinner. ما برای نان شب به رستوران قدم زدیم یا دنبال رستوران گشتیم. The traffic was crazy. ترافیک دیوانه کننده بود. I talked to other students on the plane. ما با شاگرد دیگر در تیاره صحبت کردم. I was nervous and bad excited. ما nervous یک کسی که مثلا یک ذره ترسیده باشه، دست پاچه شده باشه یا استرس رقم مورد شده باشه. I was nervous یعنی من دست پاچه شده بودم، یعنی حواس پرت بودم.
but excited اما هیجانی. Our language teachers greeted us at the hotel. We started our first class in the evening. استادای زبانمان ما را چه کار کردن؟ احوال پرسی کردن. greeted احوال پرسی کردن ما را در هتل. We started our first class in the evening. و اولین صنف ما را در شام شروع کردیم. ببینید تمام از گذشته شده. learned آموختم، cried گریان کرد، arrived رسید، walked قدم زد، talked صحبت کرد، greeted احوال پرسین کردن یا سلام دادن، started شروع کرد. البته با گذشتش. خب شده دیگه که میفهمیم. ببینید تصویر دوم گفته we talked with other people on the plane. We arrived in Vietnam. It was so hot. Our language teachers greeted us at the hotel and we started our first class in the evening. I learned how to say ciao and come on, thank you. And they walked to a restaurant for dinner. نه قدم زدن به رستوران برای نان شب. سی از این گفته read the story again. دوباره قصه را بخونین and complete the chart. تکمیل بکنین چارت. What letters do you add to make the positive past form? Which verb is in the negative form? گفته کدام حرفا را شما اضافه میکنین تا بسازین جمله مثبت شکل گذشته و کدام فعل به خاطر منفی کردن یا به شکل منفیش استفاده میکنین. خب فکر کنم دیگه راحت است. کدام دو حرف؟ اما حرف ایدی. و کدام فعل به خاطر منفی کردن استفاده میکنین؟ از did و چی و not هم که داشتیم. خب present my mother cries. مادرم گریان میکنه. my mother چی میشه؟ cried. چرا اینجا اس گرفته؟ چون به خاطر که شخص سوم مفرد است. اگر یادتان باشه مادرم شخص سوم مفرد است. I talk to the students. من با شاگردان صحبت میکنم. اگر گذشتهش بسازیم میگیم I talked to the students. We arrived in Vietnam. ما به ویتنام میرسیم. We arrived. در آخر من چی استفاده میکنم؟ یک دی استفاده میکنم. Arrived. I don't like that. خوش ندارم. I didn't like that. خوش نداشتم. Our teacher greeted us. استاد ما اول پرسی میکنه ما را. Our teacher greeted us. استاد ما اول پرسی کرد ما را. We start our first class. ما اولین صنف ما را شروع کردیم. We started our first class. I learned how to say hello. آموختم که چگونه سلام بگویم. میاموزم که چگونه سلام بگویم. I learned how to say hello. آموختم که چگونه سلام بگویم. We walked to a restaurant. ما به رستوران قدم میزنیم. We walked to a restaurant. ما به یک رستوران قدم میزنیم. خب بریم به صفحه 110 کتاب. اینجا در مورد گذشته است. regular verb افعال با قاعده. مثبت شده گفته I arrived early. زود رسیدم. I didn't arrive early. من زود نرسیدم. You learned Spanish. شما اسپانیایی آموختین. You didn't learn Spanish. شما اسپانیایی نیاموختین. She liked the movie. او فیلم خوش داشت. She didn't like the movie. او فیلم خوش نداشت. It rained yesterday. دیروز باران بارید. It didn't rain yesterday. دیروز باران نبارید. خب متوجه باشین وقتی که ما did not استفاده میکنیم اما فعل arrive دوباره تبدیل میشه به چی؟ به arrive. گفتیم که شکل گذشتهش اما ایدیش از دست میده دوباره به حالت اول قرار میگیره. We talked to the teacher. با استاد حرف زدیم. We didn't talk to the teacher. با استاد حرف نزدیم. You worked late. ناوقت کار کردی. You didn't work late. شما ناوقت کار نکردین. They walked to the cafe. آنها به کافه قدم زدن. They didn't walk to the cafe. آنها به کافه قدم نزدن. Did you visit the museum? Yes, I did. No, I didn't. سوال اینجا که با did استفاده شده. گفته آیا شما از موزیم بازدید کردین؟ بله بازدید کردم. نه خیر بازدید نکردم. Did he cook dinner? آیا آنها
غذا نان شب پخته کردن. yes she did، ولی او پخته کرد. no he didn't، نخیر او پخته نکرد. و بعدیش هم که گفته where aspiration did they study French، آیا آنها فرانسوی خواندن؟ yes they did، بله خواندن. no they didn't، نخیر آنها نخواندن. where did you live، کجا زندگی کردی؟ near the university، نزدیک دانشگاه یا پانتون. what did she study، او خانم چی آموخت یا چی خواند؟ history and economics، تاریخ و اقتصاد. how did you travel to school، چگونه به مکتب رسیدی؟ by bicycle، توسط bicycle. خب گفته use the simple past for finished action، از حال گذشته برای عملهای تمام شده استفاده بکنین. گفته هر عملی که ما در گذشته تمام کردیم میتونین در گذشته استفاده بکنین. The simple past is the same for all person. I arrived، you arrived، they arrived. همین زمان گذشته به تمام شخص ها یکسان است. I، we، you، they، he، she، it برای تمامش البته فعلایش یکسان است. به طور مثال اگر من live بگم lived، برای he هم lived میشه، she هم lived میشه، برای I هم lived میشه. didn't شکل مکمل did not است، شکل کوتاه did not است. word orderش هم که جملات مثبت شکل یادتون باشه ما کار کردیم. اینجا هم که چیزی نداریم و اینجا هم که شکل گرامریش برامون داده. بعضی از کلمات گفته base form walk شده walked، rain شده rained، start شده started، ولی که تلفظش چگونه خوانده میشه اینم میخوانیم. arrive شده arrived، اونایی که ای دارن فقط دی استفاده میکنین، اونایی که ایدی ندارن ایدی استفاده میکنین به این ترتیب. و اونایی که با به صدا و وای ختم میشه باز وای به آی تبدیل میکنین. و اونایی هم که با کانسونانت و واول کانسونانت ختم میشه آر آخرش چه کار میکنین؟ کانسونانت آخرش دبل میکنین. شاید برای قدم اول یک ذره براتون گیج کننده باشه، ولی آیسته آیسته کار بکنین همه اینا رو متوجه میشین و کامل از بر میشین. خب بیاین در بخش پرونانسیشن ایزی گفته regular simple past ending. یک قاعده داره، قاعده رو میخوانیم تا بهتر متوجه شویم. ببینید گفته regular simple past ending. The regular simple past ending ed can be pronounced in 3 different ways. امی ed ما ایدی و دی که تلفظ میکنیم در آخر فعلمون میگذاریم به گذشته تبدیل میشه. با 3 طریق میتونیم چی کنیم؟ تلفظش بکنیم. طریقه اول گفته ایدی is pronounced t. در این حالت t تلفظش میکنیم در صورتی که with verb با فعلایی که which end که ختم میشه in unvoiced sound با صدای بدون صامت بدون آهنگ. به طور مثال که p s h c h و اینا تی تلفظ میشه. به طور میشه با که بگویم look اگر به گذشتهش تبدیل بکنیم میشه looked یعنی امی ایدی تی تلفظ میشه، تی خوانده میشه. یا watch تماشا کردن گذشتهش بکنیم watched. خب بعدیش گفته ed is pronounced with d with زمان d تلفظ میشه که با فعل هایی که شبیه مثلا arrive باشه. همین حروفا مثلا که p s f s sh c h بیاید t تلفظ میشه، در غیر از او d تلفظ میشه. این مثالی که اینجا برای ما داده arrive یا leave اگر با گذشتهش تبدیل بکنم چه میشه؟ arrived lived. و در کدام صورت id تلفظ میشه یعنی id تلفظ میشه؟ در صورتی که با دی و تی ختم شود. با چی؟ با دی و تی. به طور مثال خواستن در انگلیسی چی میگه؟ want با تی ختم شد. need
ضرورت داشتن با دی ختم شد، به گذشته تبدیل بکنم چی میشه؟ wanted، needed. بس امیدوارم که فهمیده باشین. خب ببینین listen repeat the sound and sentences. گوش بگیرین تکرار بکنین صداها و جملات. dog د my mother cried، مادرم گریان کرد. we arrived in Vietnam، ما به ویتنام رسیدیم. tight I talked to the students، ما با شاگردا صحبت کردم. we walked to a restaurant، ما به یک رستوران قدم زدیم. id our teacher graded us، ببینیم با تی دی ختم شده، ببینیم تی. we started our first class. خب امیدوارم که مشکل نداشته باشین. listen and repeat اینا که در AS اینا رو گفتم گوش بگیریم و تکرار بکنین. شما خودتان گوش بگیرین و تکرارش بکنین که بهتر متوجه شین. speaking داریم. گفتم what did you do last night this morning، این صبح، شب گذشته، هفته گذشته چی کار کردی، چی انجام دادی. tell a partner، به پارتنرتان میگین. make affirmative positive or negative sentences، جملات مثبت منفی بسازین. ببین اینا رو میتونیم بگین برای گذشته، شب گذشته، این صبح، هفته گذشته. اینجا داریم میگین که I visited a museum last weekend. I didn't watch TV last night. I منفیش اگر بکنم میگم I didn't watch TV last night. I didn't watch TV last night. This morning I listened to the radio this morning. I played sports last weekend. I didn't study English last night. I didn't walk to work this morning. I didn't clean the house last week. I checked my email last night. I didn't exercise this morning. اینا را میگم و دوستان کار میکنید. خب در قسمت سی از این هم گفته in pairs در جوره ask and answer question about a story in 1A. بپرسین و پاسخ سوالات در مورد قصه یا داستانی که در یک A بود. گفته مکنیزی learn to say hello. چگونه؟ سوال میکنین که سوال اگر بخوایم میره انجامش بدیم میگیم did مکنیزی learn to say hello. آیا مکنیزی آموخت که سلام بگوه؟ میگیم did his mother cry. آیا مادرش گریان کرد؟ Did he like the hot weather؟ آیا هوای داغ دوست داشت؟ سوال بعدی Did he walk to a restaurant for lunch؟ Did he talk to the other students on the plane؟ Did the teachers grade them at the airport؟ جواب شما yes he did, no he didn't. Yes he did, no he didn't. و اینجا قسمت vocabulary common verbs 3 match 1 to 7 to A up to G. talk اینا را ارتباط بدین. talk صحبت کردن، arrive رسیدن، like خوش داشتن، great احوال پرسی کردن یا ملاقات کردن یا سلام علیکم کردن، start شروع کردن، learn آموختن، walk قدم زدن. talk سی شده to a friend. arrive ببین اینجا رو ترجمه بکنم spicy food غذای تند. language زبان. to a friend به یک دوست. to the office برای دفتر. a guest یک مهمان. at the airport در میدان هوایی. the class صنف. وقتی میگیم arrive رسیدن به کجا میشه؟ به میدان هوایی
پس if اینجا می نویسم like spicy food. بله ایره اینجا بنویسم بهتر میه. great to a friend. پس friend ذکر کرده. great language. great a guest. از یک مهمان احوال پرسی کردن. ایره اینجا بیارم start the class. G. learn a language. B. walk to the office. D. بریم به صفحه 130 کتاب. اینجا گفته cook a meal. شما اینطور میتونیم به گذشته هم بسازین. I cooked a meal. من غذا پختم. cook a meal غذا پختن. help people مردم کمک کردن. اگر گذشتهش بگویم میگیم I helped people. من مردم کمک کردم. laugh خنده کردن. I laughed. E-D. look in the mirror با آینه نگاه کردن. miss your family پشت فامیل دلتنگ شدن یا دق آوردن پشت فامیل. move to a new house به یک خانه جدید نقل مکان کردن. travel by taxi, motorcycle, train, etc. سفر با تاکسی، موتورسیکل، قطار و غیره. try new food غذای جدید چشیدن. اگر من بگم غذای جدید میچشم میگم I tried new food. خب اینجا هم که مطمئنم چیزی نمونده. اونا را فقط کافی است که شما چیکار بکنین؟ حفظ بکنین، یاد بکنین، در ذهنتان بمانه که بعداً برش نیاز میشه ازش بتونین به درسی استفاده بکنین. reading and speaking بخش خوانش و صحبت کردن داریم. گفته look only at the picture in 1A. گفته تنها به تصاویرهایی که در 1A است نگاه بکنین. can you remember Magnesi's story؟ آیا گفته به داستان مگنزی را به یاد می آورین؟ خب همون بود که مادرش گریان کرد و به میدان هوایی رسید و بالاخره استادای زبانش ملاقات کردن و درسشان در شام شروع شد. در بی از یک گفته what happened while Magnesi was in Vietnam. چی اتفاق افتاد زمانی که مگنزی در ویتنام بود؟ make guesses in pairs در جوره حدس بزنین. take more your guesses و حدسایتونه تکمار بزنین. گفته he learned a new language. اگر ای درست باشه، اگر حدس میزنین خب دانه دانه حدس بزنین هر کدامی که درست است. he learned how to cook Vietnamese food. آموخت که چگونه غذاهای ویتنامی بسازه، غذای ویتنامی آماده بکنه. he loved the crazy traffic. ترافیک جنجالی را خوش داشت. he loved his host family. فامیل میزبانش را خوش داشت. he missed his family in the US every day. هر روز پشت فامیلش در امریکا دق میشد. he visited a lot of beautiful places. او مکانهای بسیار زیبایی را بازدید کرد. he helped a lot of people in Hanoi. در هانوی بسیار مردم را کمک کرد. خب بیاین داستانش را بخوانیم. اون چیزایی که شما تک مارک کردین راست بود یا غلط؟ خب از اینجا شروع بکنیم بهتر بشه. میخوانم ترجمهش میکنم بعدا میایم سراغ دیگر کلمه. گفته I laughed, I learned, I changed. خندیدم، آموختم، تغییر کردم. After a few days in Hanoi, بعد از یک چند روز در هانوی، I moved to my host family's house. به خانه فامیل میزبانم انتقال کردم. They were a young husband and a wife and their 3-year-old son. آنها یک شوهر جوان، یک خانم و شوهر جوان همراه با یک طفل 3 ساله‌شان بودند.
At our first dinner, در اولین نان شبمان, I was nervous because my Vietnamese was terrible and their English wasn't great. در شام اول من دست و پاچه شده بودم، نروس شده بودم با دلیل اینکه ویتنامی من افتضاح بود و انگلیسی از اونها عالی نبود. But it was fun. اما دلچسب بود، جذاب بود یا سرگرم کننده بود. We laughed a lot. ما خیلی خندیدیم. My host mother cooked a delicious meal. مادر میزبانم یک غذای خوشمزه آماده کرد. I studied Vietnamese every morning. هر صبح ویتنامی مطالعه میکردم. And I usually traveled to school by motorcycle taxi. و معمولا به مکتب توسط موتورسایکل تاکسی می رفتم. After first the traffic was terrifying. At first the traffic was terrifying. در اول ترافیک اذیت کننده بود. But after a few days I loved it. بعد از چند روز من دوستش داشتم یا خوش داشتمش. After a few months, بعد از چند ماه, my Vietnamese was good. ویتنامی من خوب بود. My Vietnamese friends helped me a lot. دوستای ویتنامی مرا بسیار کمک میکردن. I also talked to people on the street. همچنان به مردم در سرک صحبت میکردم. I visited a lot of beautiful places in Vietnam, but my favorite thing was in the Vietnamese people. من بسیار از مکانهای زیبا را در ویتنام بازدید کردم، اما چیزی دلخواه من یا مورد علاقه من مردم ویتنام بود. They're nice and friendly and family is very important to them. آنها زیبا و صمیمی هستند و فامیل برشان بسیار مهم است. I sometimes miss my family in the US. بعضی وقت پشت فامیلم در امریکا دق می شدم. I also missed pizza. همچنان پشت پیزا دق می شدم یا دق شدم. There were a few pizza restaurants in Hanoi. یک چند رستوران پیزا در هانوی بود. But they weren't the same. اما آنها مشابه نبود. I changed a lot in 5 months. در 5 ماه بسیار تغییر کردم. I learned a new language. یک زبان جدید آموختم. And I learned how to enjoy new people and custom. و آموختم که چگونه از مردمای جدید و رسم جدید لذت ببرم. I loved my host family. و فامیل میزبان ما دوست داشتم. I'm in the US now. من در امریکا هستم حالا. I miss them a lot. پشتشون بسیار دق شدم. I want to go back to Hanoi this summer. میخوایم این تابستان دوباره به هانوی برم. دفترچه لغاتش هم هست. هاست فامیلی، فامیل میزبان کی است؟ گفته family students to stay with when they study abroad. یک فامیل دانشجوهاست. فامیل دانشجوهاست استی میمانه، همراه باش زمانی که آنها در خارج از کشور تحصیل میکنن. I change a lot. I am a different person now. زمانی که ما میگیم I change a lot زیاد تغییر کردم، به این معنی است که من یک شخص متفاوت هستم حالا. Go back دوباره رفتن. Return to a place برگشت به مکان. یک بار دیگه مصری میخونم. اون جایی که شما تکرار کردین ببینید که کدام جاش درست بوده کدام جاش غلط باشه. اونایی که تکرار کردین خوب تکرار نکرده باشین که اینجوری با مو رقم بگذارنش. گفته after a few days in Hanoi I moved to my host family's house. There were a young husband and wife and their 3-year-old son. At our first dinner I was nervous because my Vietnamese was terrible and their English wasn't great, but it was fun. We laughed a lot. My host mother cooked a delicious meal. I studied Vietnamese every morning, and I usually traveled to school by motorcycle, taxi. At first, the traffic was terrifying, but after a few days, I loved it. After a few months, my Vietnamese was good. My Vietnamese friends helped me a lot. I also talked to people on the street.
I visited a lot of beautiful places in Vietnam, but my favorite thing was the Vietnamese people. They were nice and friendly, and family is very important to them. I sometimes miss my family in the US. I also miss pizza. There were a few pizza restaurants in Hanoi, but they weren't the same. I changed a lot in 5 months. I learned a new language, and I learned how to enjoy new people and customs. I loved my host family. I'm in the US now, and I miss them a lot. I want to go back to Hanoi this summer. خب اینجا در بخش دی از گفته لغات‌های برجسته هم که در بخش سی گفته read the text again, circle the simple past verbs, what is the base form of the each verb. دوباره بخوانین، خط بکشین، گفته مو فعلایی که در گذشته استفاده شده و شکل سادهشون چگونه است. یک چند تاشو من کار میکنم. از به طور مثال استعدید میشه study. خب ببینیم help میشه help. شما میبینین و این رقمی این گونه حلقه میکشین. missed این گونه حلقهش بکشین و شکل ساده حالشم که مو miss میشه. خب لغات‌های برجسته رو یک بار با هم ترجمه بکنیم. لغات‌های برجسته چگونه است؟ گفته terrible وحشتناک، افتضاح، terrifying اذیت کننده، آزاردهنده، friendly صمیمی دوستانه، important مهم. خب گفته do you know anyone who lived in another country or city؟ آیا کسی را میشناسی که در یک کشور دیگر در شهر دیگر زندگی بکنه؟ Where were they؟ آنها کجا بودن؟ What did they do؟ آنها چی انجام دادن؟ Was it fun؟ آیا سرگرم کننده بود؟ دلچسب بود؟ شما در رابطه یک دوستتان مثال میارین، برادرتان است، خواهرتان است، پدرتان است، یا هر کسی است که در یک شهر دیگه زندگی میکنه و میگین که کجا بودن و چی انجام دادن برشان دلچسب بود. به طور مثال یک مثال بودیم. My brother lived in Iran. He was a factory worker, and the factory people were so friendly with him, and he had a very nice time there. من شما میتونین جملاتون رو بسازین. اینجا گفته my sister lived in Vancouver, Canada for a year. خواهرم در ونکوور کانادا برای 1 سال زندگی کرد. She worked at it was fun. خواند، کار کرد و دلچسب بود. به همین روش شما هم کار بکنین، از جملات ساده استفاده بکنین تا بهتر و خوبتر بتونین با انگلیسی راه بیافتین. تا درس بعدی الله یار و یاور شما.